امشب در 24 جنگنده‌های B1 ارتش ایالات متحده راهی خاورمیانه. شمارش معکوس برای حملات آمریکا به منافع ایران. خاورمیانه آماده یک رویارویی تازه. واکنش تهران به تهدید واشنگتن. ابراهیم رئیسی گفته اگر کشوری قلدری کنه ایران به اون جواب محکمی خواهد داد. نگرانی ایران از حمله نظامی به برنامه هسته این کشور. مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی میگه تهران سرعت غنیسازی اورانیوم با خلوص 60% رو کم کرده. و روابط پنهان وزارت خارجه ایران با گروه بین‌المللی بحران. چگونه جمهوری اسلامی از یک اندیشکده معتبر برای تاثیرگذاری روی دولت آمریکا در مسائل هسته‌ای استفاده کرد. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. اسکای نیوز عربی به نقل از یک مقام وزارت دفاع آمریکا گفته بمب‌افکن‌های B1 ارتش آمریکا راهی خاورمیانه شدند. همزمان وال استریت ژورنال گفته بر اساس طرح پنتاگون انتظار میره ایالات متحده به زودی به منافع ایران در سوریه و عراق حمله کنه. یک مقام آمریکایی تایید کرده ارتش این کشور پایگاهش رو در اردن که توسط شبه نظامیان مورد حمایت جمهوری اسلامی مورد حمله قرار گرفت تقویت کرده، چرا که در حال آماده شدن برای پاسخ گسترده به این حمله است. در همین حال سناتور بن کاردین رئیس کمیته روابط خارجی سنای آمریکا روز پنجشنبه گفت دولت بایدن قبل از عملیات نظامی علیه حوثی‌ها و دیگر گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی باید از کنگره کسب اجازه کنه. تا به حال چندین سناتور و نماینده مجلس خواهان کسب اجازه دولت بایدن قبل از هر گونه عملیات نظامی شدند. کاخ سفید میگه از لحاظ قانونی برای حفاظت از ارتش آمریکا اختیارات ویژه داره. آقای کاردین به جویش اینسایدر گفته احتمالاً دولت بایدن بدون کسب اجازه از کنگره دست به اقدام نظامی خواهد زد و گفته از اونجا که حملات آمریکا به منافع و گروه‌های نیابتی ایران عملیاتی طولانی خواهد بود، دولت بایدن باید از کنگره اجازه بگیره. اما فعلا اجازه بدید بریم به دوور در ایالت دلور، جایی که تصاویری از لحظات پیش داره مخابره میشه که رئیس جمهوری آمریکا به دلیل ورود پیکر 3 تن از نظامیان آمریکایی که در حمله گروه‌های نیابتی به پایگاه دکل 22 یا برج 22 در اردن در نزدیکی مرز کشور با عراق کشته شدن، برای ادای احترام به این پایگاه نظامی در دوور در ایالت دلور رفته که خود او هم اتفاقا از همون ایالت میاد. تصاویر زنده نیستن ولی همین لحظات پیش رسانه‌ها مخابره کردن. این تقریباً زمان زیادی میگذره از آخرین باری که نظامیان آمریکایی در یک عملیات اینچنینی کشته شدن و خود رفتن رئیس جمهوری برای ادای احترام هم پیامی روشن داره میفرسته. در کنار او لحظات پیش تصاویر رو میدیدم که لوید آستین وزیر دفاع آمریکا هم او رو همراهی میکنه. میبینید که پیکر این 3 نظامی آمریکا رو در این خودرو دارن حالا حمل میکنن. آرش علایی از کنگره با ماست. اول از همه با تازه ها شروع بکنیم. چه تحولاتی در جریان هست؟ اسکای نیوز خبر داده که بمب‌افکن‌های B1 آمریکا راهی منطقه شدن. بله، ما یکی دو روزی است داریم زمزمه‌هایی میشنویم در مورد تشدید قوای آمریکایی‌ها و متحدینشون در منطقه خاورمیانه. دیروز من در برنامه عرض کردم خیلی ها میگویند که در کنگره آمریکا کارشناسان اینجا به ما میگویند که برای همچین حمله‌ای و به خاطر گزینه‌های زیادی که دولت دارد، به خاطر فناوری‌های مختلفی که دولت آمریکا دارد، هماهنگی قبلش و برنامه‌ریزی برای اینکه بخواهند حمله‌ای انجام بدن تمام عیار با چندین و چند هدف مختلف با استفاده از انواع و اقسام مهمات و هواپیماهای جنگنده و ناوهای هواپیمابر چیز عجیبی نیست. گفتم پریروز هم که جان کربی مشاور امنیت ملی سخنگوی شورای عالی امنیت ملی آمریکا گفته است پاسخ آمریکا یک پاسخ نخواهد بود، یک ضربه نظامی نخواهد بود این دفعه و قرار است یک در واقع کارزار نظامی گسترده باشد. امروز هم ما دیدیم غیر از اون سناتور بن کاردین که شما بهش اشاره کردید، رئیس کمیته روابط خارجه مجلس سنای آمریکا از حزب دموکرات که میگوید آقای بایدن باید برای همچین حملاتی بیاید به کنگره و کسب اجازه کند، در حزب جمهوری خواه هم دیدیم سناتور مایکل
بارکلی یکی از منتقدین اصلی دولت بایدن، ایشون هم صحبت‌های آقای کاردین رو تکرار کرد و بعد هم شبکه فاکس نیوز یک بخشی از صحبت‌های آقای بایدن رو در سال 2020 بعد از کشته شدن قاسم سلیمانی پخش کرد. اون موقع آقای بایدن کاندیدای حزب دموکرات بود و داشت آقای ترامپ رو سرزنش می‌کرد برای اینکه چرا بدون مجوز کنگره رفته است و قاسم سلیمانی رو کشته است. و الان مطبوعات آمریکا میگویند که خب چگونه است که الان رئیس جمهور آمریکا الان نمیاد از کنگره آمریکا بخواد اجازه بگیرد. با این حال غیر از اون ما امروز دیدیم سناتور سامی داکورث، سناتور دموکرات از ایالت ایلینوی، ایشون در جنگ عراق شرکت داشتن، 2 پای خودشون از دست دادن، جانباز جنگی هستن، ولی تقریبا در هر موضع سیاسی که شما نگاه کنید سمت چپ آقای بایدن وایسادن. در مصاحبه با شبکه MSNBC ایشون گفتن که ایالات متحده باید پاسخ بسیار سخت و محکمی به این گروه‌های نیابتی بده که این در نوع خودش فرداد من ندیده بودم که چپگراهای دموکرات اینقدر جدی و محکم راجع به احتمال جنگ بیاین صحبت کنند. با این حال خانم داکورث امروز صحبت‌های دیگری رو که ما در مطبوعات در طول چند روز اخیر شنیدیم تکرار کرد در مورد اینکه جمهوری اسلامی اختیارات و کنترل کامل ندارد بر این گروه‌های نیابتی. این چیزی بود که خانم داکورث گفت و گفت خب اگر جمهوری اسلامی رو اینها کنترل ندارد یعنی اینکه دستورشون هم از تهران نمیآید، بنابراین اگر آمریکا به این گروه‌های نیابتی حمله شدید بکند این به معنی حمله مستقیم به جمهوری اسلامی ایران نیست. این چیزی بود که خانم داکورث گفت. بنابراین به نظر میآید الان در دموکرات‌ها و حتی پریروز جمهوری خواهان هم ما با سناتور تاد یانگ صحبت کردیم، ایشون هم منتقد دولت بایدن است، یه چیزی تو همین مایه‌ها گفت که قرار است حمله سختی باشد، حمله طولانی مدتی باشد. به نظر می آید آمریکایی‌ها به این نتیجه رسیدن. یک تحلیل این است: آمریکایی‌ها به این نتیجه رسیدن باید حمله بکنند، دارند گزینه‌هاشون رو بررسی می‌کنن، دارند همونجور که شما گفتید در طبق گزارش مطبوعات قشون کشی می‌کنن، هواپیماهاشون رو میارن مستقر می‌کنن در منطقه تا سر فرصت و به خوبی اون کاری که باید مدت‌ها شاید پیش انجام میدادن این دفعه انجام بدن. این یک تحلیل هست. تحلیل دیگر این است که آقای بایدن تا حالا از زیر حمله کردن به نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی فرار کرده است. ایشون به دنبال توافق خیلی گسترده‌تر با جمهوری اسلامی است. الان به دنبال توافق برای آزادسازی گروگان‌های در دست حماس است. یه توافق دیگر بین اسرائیل و حزب الله دارد نماینده فرستادن اینجا. الان آقای بایدن نمیخواهد که به ایران حمله بکند. حالا یا میترسد یا ابا دارد، به هر دلیلی نمیخواهد به اون سمت برود و میگذارد زمان بگذرد، مطبوعات فراموش کنن، اتفاقات دیگری بیفتد و فعلا دارن سعی میکنن این داستان رو مدیریت کنن. این هم یک تحلیل هست. در طول چند روز آینده مشخص خواهد شد فردا که کدوم یک از این تحلیل‌ها درست از آب در خواهد آمد. و آرش همین چند دقیقه پیش هم گزارش‌های اومد در مورد تحریم‌های جدیدی که علیه صنعت نفت ایران وضع شده. از اونها چه می‌دونیم؟ وزارت دادگستری 15 دقیقه پیش تحریم‌های جدیدی رو بر علیه 9 فرد و نهاد که در کار قاچاق نفت جمهوری اسلامی هستند معرفی کرد. اهمیت این بیانیه که وزارت دادگستری آمریکا اعلام کرده است اینه که هم وزیر دادگستری امضاش زیرش دیده می شود، هم رئیس FBI آقای کریستوفر ری یک بیانیه کوچکی منتشر کردن در مورد فروش نفت جمهوری اسلامی است. اون چیزی که بیانیه طولانی است و همونجور گفتم 15 دقیقه پیش بوده است، من کامل همش رو نتونستم بخونم، اما میگوید یک شرکتی در ترکیه در کار فروش نفت جمهوری اسلامی به چین بوده است. پسر رستم قاسمی که اگر اشتباه نکنم وزیر نفت سابق ایران بود، پسر او جزء تحریم شدگان است، یکی از افرادی است که در این معاملات شرکت داشته است و اون شرکت ترکی که در این اظهار بیانیه اشاره نشده است، آیا این شرکت ترکی شرکت دولتی بوده است یا شرکت خصوصی بوده است؟ و این در یکی از دادگاه‌های نیویورک مطرح می‌شود، در دادگاه جنوبی منهتن و دادگاه دیگری هم در شهر واشنگتن دی سی. 2 نفر دیگر اونها هم یک زن چینی و یک مرد عمانی هستند به جرم فروش غیرقانونی نفت جمهوری اسلامی به چین به تحریم‌هایی محکوم کرده است. ممنونم از سارش علی، خبرنگار ما در کنگره.
دبیرکل جنبش نجبا، یکی از گروه‌های شبه نظامی شیعه عراق، اعلام کرده این گروه به حمله به نیروهای آمریکایی در منطقه ادامه میده. اکرم الکعبی در صفحه اکسش گفته این حملات تا خروج آمریکایی‌ها از عراق ادامه دارند. به گفته او هر حمله آمریکا پاسخ مناسبی دریافت میکنه و حملات جنبش مقاومت اسلامی نجبا تا رسیدن به آتش‌بس در غزه و خروج نیروهای آمریکایی ادامه داره. الکعبی گفته درباره توقف موقت فعالیت کتایب حزب الله صحبت کرده و منتظر لغو تعلیق فعالیت این گروه. سحر رضوی، استادیار علوم سیاسی و مدیر مرکز مطالعات ایران و خاورمیانه در دانشگاه ایالتی کالیفرنیا از ساکرامنتو با ماست. خانم رضوی، چطور می‌بینید که یک گروه این چنینی حرف از این میزنه که به حملاتش همچنان ادامه میده، در حالی که یک گروه نیابتی دیگر مثل کتایب حزب الله گفته که فعلا متوقف میکنن حملاتشون رو؟ خیلی ممنون برای دعوتتون. به نظر من ما خیلی صحبت میکنیم در مورد اینکه ایران و آمریکا این نیروهای نیابتی رو دارن و مثلا کدوم گروه ها تحت تاثیر کدوم دولت از کجا مثلا دستور میگیرن، ولی همه اینا اهداف خودشون هم دارن، اهداف دومستیک خودشون هم دارن که بعضی وقتا ما تو این صحبت‌های خیلی بالا مثلا های لول صحبت میکنیم، یادمون میره که همه اینا هم میتونن در رقابت با خودشون باشن، با دیگران باشن، همین که یه تو علوم سیاسی میگیم تو لول گیم هست که هم مثلا رئیس جمهور ایران، رئیس جمهور آمریکا، هم برای آمریکایی‌ها، برای ایرانی‌ها خودشون باید تصمیم بگیرن برای سیاست دومستیک خودشون، همین که برای سیاست بین المللی. فکر میکنم خیلی برای من غیر منتظره نیست که اینا اهداف مختلف میتونن داشته باشن، نظریه مختلف میتونن داشته باشن و همه هماهنگی نکنن همیشه. چقدر فکر میکنید که اینها همه ظاهر امر هست برای یک آرامش نسبی موقتی با توجه به تهدید حمله آمریکا به منافع ایران؟ آره ممکنه. خیلی فکر میکنم این یکی از گزینه هاست که همه باید در نظر بگیرن، ولی فکر میکنم که هیچ کدوم از این نیروها، هیچ کدوم از این دولت ها یه دونه جنگ تمام عیار نمیخوان و هر کاری هم که میتونن بکنن که جلوگیری بکنن میخوان بکنن. آقای بایدن برای خودش تو همین انتخاباتی که دارن میان اصلا نمیخواد که مثلا ایالت میشیگان رو از دست بده. خیلی از آمریکایی‌ها براشون خیلی مهمه این جنگ غزه. فکر میکنم آره ممکنه. و فکر میکنید که چقدر این احتمال وجود داره که ایالات متحده آمریکا به شکلی به گروه‌های نیابتی ایران در عراق و سوریه ضربه بزنن که به خصوص با توجه به اینکه گفتم ممکنه این کارزار بسیار طولانی بشه که به این راحتی ها دیگه نتونن به منافع آمریکا حمله کنن؟ شما ببینید تا به قدری و فقط به اون حد که فکر میکنن که دولت فکر میکنه میتونه یک پیغام قوی بفرسته، فقط تا اونجا میکشونه. یه جورایی این جسته، میدونی یه جورایی دارن اشاره میدن، پیغام میفرستن. فکر نمی کنم که مثلا میخوان نیروهای نیابتی رو یا نیروهای ایرانی رو، خود جمهوری اسلامی رو، فکر نمی کنم اونا رو نه بتونن نه بخوان تو کوتاه مدت نابود بکنن. فکر نمی کنم هدفشون اینه که کاملا نابود بکنن این قدرت این نیروها رو. فکر می کنم الان در حد میگم پیغامه، میخواد پیغام بفرسته. بیشتر از اون فکر می کنم دیگه خیلی کارو پیچیده تر میکنه برای به خصوص آقای بایدن. ممنونم از شما. سحر رضوی، استادیار علوم سیاسی و مدیر مرکز مطالعات ایران و خاورمیانه در دانشگاه ایالتی کالیفرنیا از ساکرامنتو. ممنونم. ابراهیم رئیسی در واکنش به تهدید آمریکا درباره کشته شدن 3 سرباز ارتش این کشور در اردن گفته ایران آغاز کننده جنگ نیست، اما اگر کشوری بخواد قلدری کنه، جمهوری اسلامی جواب محکم و پشیمان کننده‌ای به او خواهد داد. رئیسی گفته قدرت نظامی ایران در منطقه برای هیچ کشوری تهدید نیست. او همینطور قدرت جمهوری اسلامی رو امنیت ساز خونده. ابراهیم رئیسی گفته دشمن نمیتونه علیه رژیم ایران کاری بکنه چون نیروی نظامی جمهوری اسلامی قدرتمنده. شما یادتونه قبلا هر وقت میخواستن با ایران اسلامی سخن بگن مثل دیگر جاهای دنیا با زبان تهدید حرف میزدن، میگفتن
گزینه نظامی هم روی میزه. الان شما نمیشنوید از این حرفا. بارها گفته شده که ما جنگی رو آغاز نخواهیم کرد، اما اگر کشوری، اگر نیروی ظالمی قلدری میخواد قلدری بکنه، جمهوری اسلامی ایران جواب او رو جواب محکمی خواهد داد. همزمان وزارت خزانه‌داری آمریکا چند نهاد و شبکه فرامرزی رو که از برنامه‌های موشکی بالستیک و پهپادی ایران پشتیبانی می‌کنند در فهرست تحریم‌های جدیدش قرار داده. بر اساس بیانیه این وزارتخانه، 6 فرمانده و عضو ارشد سپاه پاسداران، یک شبکه تامین مواد و فناوری برنامه‌های موشکی و سازمان جنگ الکترونیک و پدافند سایبری سپاه هم در لیست این تحریم‌ها قرار گرفتند. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ماست. آقای نامور حقیقی، می‌بینیم هم تو تحریم‌ها رو هم دارن زیاد می‌کنن، اما الان همه چشم‌ها متوجه احتمال رویارویی هست. حرفای ابراهیم رئیسی رو چطور یافتید؟ نگران هست، ترسیده یا از موضع قدرته؟ بله، با سلام خدمت شما و بینندگان محترم. خب این میدونید که به لحاظ روانی همیشه توصیه این است که شما نباید مرعوب باشید، از بالا پاسخ بدید و طبیعتاً وقتی که نشون بدید که هراسی ندارید، این تو در دشمن یک تولید هراس میکنه. حالا اینا مسائل فردی، تصورات فردی رو آوردن تو حوزه سیاست خارجی. اون چیزی که آمریکا همیشه گفته روی میز گزینه نظامی در مورد مسائل هسته‌ای بود که همه الان هم آقای بایدن همین چند مدت پیش در مورد دسترسی ایران به سلاح هسته‌ای گفت که با هر قیمتی آمریکا مانع از این کار خواهد شد، که طبیعتاً مسئلهش برخورد نظامی. آقای رئیسی احتمالاً دیر اومدن به کلوب سیاست خارجی، اطلاع ندارن، وگرنه اون مورد اصلا ربطی به این مورد نداره. این چیزی که الان مطرح میکنن در مورد مربوط به اقدامی است در گروه شبه نظامی، وگرنه در مورد مسئله هسته‌ای همچنان ادامه داره. اصولا آقای رئیسی در همه حوزه‌ها شعارهایی میده که نه نسبتی داره نه واقعیت و نه اینی که حتی میدونه چطوری این راهبرد رو اجرا کنه. چون وقتی که شما شعار میدید باید بتونید روش‌های اجرایی و تحقق اون ظرفیت‌ها رو هم انجام بدید. ولی به هر حال واقعیتش این است که جمهوری اسلامی سعی کرده که یک حالت دفاعی بره. اون کتایب حزب الله تحت فشار جمهوری اسلامی اون بیانیه رو داد و همچنین به هر حال تخلیه جریانات مستشاری از سوریه رو که رویترز گزارش داده بود خودشون تکذیب میکنن. همین نشونه این است که به هر حال سیاست احتیاطی دارن پیش میگیرن. لحن تهاجمی تبلیغاتیشون هم کم و بیش تغییر کرده، کم شده، به خاطر اینکه خب نمیخوان درگیر شن، برای اینکه این درگیری تبعاتش برای جمهوری اسلامی خب خیلی سنگین هست و در این حال به لحاظ اینکه نمیدونن در چه فضایی این اقدامات داره صورت میگیره. همونجوری که قبلا هم گفتم، با اینکه حتی نخوای شما وارد جنگ بشی و حتی آمریکا نخواد وارد جنگ بشه، بازیگران میانی و اقدامات محاسبه نشده میتونه صحنه بازی رو تغییر بده که هم مسئله کتایب حزب الله به هر حال جریان حمله کتایب حزب الله میتونه اتفاق نیفته، برای که آمریکایی‌ها به پهپاد اصلا شلیک نکردن که خیلی جزو موارد نادر این قضیه است. و همچنین مسائل حوثی‌ها که به نظر میرسه جمهوری اسلامی برداشت دقیقی از نقشی که این میتونه در به قول معروف واکنش شدید غرب داشته باشه نداره. این مسئله حوثی‌ها قلب اقتصاد جهانی رو نشانه گرفته و بازیگر خرد، اونم بدون هیچ توجیه حقوقی در تاریخ روابط بین‌الملل اگه نگاه کنید چنین اقدامی همیشه با پاسخ مواجه شده بوده و در نتیجه با توجه به اینکه ایران تنها کشوری است که پشت حوثی‌هاست، ترکش این پاسخ به ایران هم کم و بیش برخواهد گشت، هرچند که ممکن الان نباشه، ولی صورت حساب علیه ایران رو آغاز کردن که اقتصاد و مسائل دیگه بخشی از اون پاسخ هست. خیلی کوتاه اگر بفرمایید آقای نامور حقیقی، کم و کیف حملات آمریکایی‌ها که دیگه تقریبا الان قطعی هست، به نظرتون چقدر در واکنش ایران تاثیر خواهد گذاشت؟ حتی اگر اهدافی رو در داخل ایران نزنه، اما اهدافش رو در عراق و سوریه چنان منهدم بکنه که عملاً توان اونها رو در این کشورها فلج بکنه، چقدر ممکنه که جمهوری اسلامی دست به واکنش بزنه؟ ببینید، استراتژی الان آمریکا رو 3 پایه شده. پایه اولش اینه که بحث نیروهای
نیابتی رو بتونه تهدیدزدایی مؤثر کنه. خب این استراتژی جدیدی است. طبیعتاً ترکشاش به ایران برمیگرده، یعنی اون بحث عمق استراتژیکی که ایران میکرد رو الان با چالش داره روبرو میکنه. طبیعتاً ایران اگر بخواد واکنش تندی نشون بده، به نظر من خب سطح واکنش طرف مقابل تندتر خواهد بود. من فکر نمی‌کنم واکنش تندی انجام بدن، ولی ممکنه اقداماتی در حد یه حمله به همین حملات پهپادی به پایگاه‌ها انجام بدن یا مواردی در این قبیل. وگرنه اگه بخوان وارد درگیری بشن خب حسابش سنگین خواهد بود. نکته دوم این است که تو سیاست جدید آمریکا، همون چیزی که آقای ویلیام برنز هم نوشته، نحوه مهار ایران و اینی که سطح بازی ایران، سطح بازی منطقه ایران قدرتش کاهش پیدا کنه، این هم در دستور کار قرار گرفته. ولی این با واکنش نظامی نیست. به نظر من به سراغ اقتصاد خواهند رفت، دسترسی این جریانات منابع مالی رو همونجوری که گفتید محدود خواهند ساخت. سوم در حوزه سایبری و ارتباطات شبکه‌ای و اقدامات اینجوری اقدام خواهند کرد. چهارم این است که نهادهای بیرون ایران رو مورد حمله قرار خواهند داد. و پنجم در صورتی که حالا ایران واکنششون داد و خواست وارد درگیری بشه، خب اونا وارد درگیری خواهند شد، ولی فکر نمی‌کنم به انجام بشه. در مورد پرونده هسته‌ای هم خب نباید یادون بره که آمریکایی‌ها به هر حال حواسشون هست که نمیخوان یک کاری بکنن که حالا پرونده هسته‌ای هم به جای رادیکال کشیده بشه، چون اقدام در این مورد. این یه مورد. دومی که نمیخوان اقدامی بکنن که مسئله آتش بس حماس و اسرائیل هم اونم تحت شعاع این قضیه قرار بگیره و یعنی میشه اون وقت انگار یه جنگ دیگه‌ای که اونجا آتش بس شده و اینجا جنگی شروع شده که بایدن نمیخواد خودش رو با این آیدنتیفای کنه و معرفی کنه. ممنونم از شما علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. نیویورک تایمز نوشته کاهش سرعت غنیسازی اورانیوم 60% از سوی جمهوری اسلامی نشانه قصد ایران برای کاهش تنش‌ها با آمریکاست. رافائل گروسی، مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، به نیویورک تایمز گفته ایران بعد از حمله حماس به اسرائیل سرعت غنیسازی اورانیوم 60%ش رو بیشتر کرده بود، اما حالا به گفته آقای گروسی ناظران آژانس شاهد نشانه‌های کاهش سرعت غنیسازی توسط تهرانند. در این گزارش آمده که مشخص نیست جمهوری اسلامی چه زمانی غنیسازی رو کنتر کرده، اما با افزایش تنش با آمریکا و اسرائیل نگران برنامه هسته‌ایش به هدف نظامی تبدیل بشه. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل اینجا در استودیو با ماست. خب اگر واقعا موقتی باشه برای اینکه فقط تنش‌ها رو کاهش بخوان بدن، آیا اینقدر ممکنه طرف‌های غربی ساده‌لوح باشن که نفهمن یه اقدام استراتژیک است؟ اگر تاکتیکی باشه که خب به هر حال هدفش اینه که دما رو بیاره پایین‌تر و از یک درگیری بزرگتر جلوگیری بکنه. و از طرف دیگه می‌دونیم به نظر میاد که جمهوری اسلامی در طول سالها تلاش کرده که به نوعی از بازدارندگی از طریق این پرونده هسته‌ای دست پیدا بکنه. تمام تلاشش رو میکنه که ازش حمایت کافی بکنه و سعی بکنه جلوگیری بکنه از اینکه بهش حمله بشه. من فکر نمی‌کنم در این مقطع فارغ از اینکه ایران بخواد غنیسازی رو کاهش بده یا حداقل یه مقدار این خط قرمزها رو رعایت بکنه یا نه، آقای بایدن بخواد در این لحظه حملات داخل خاک ایران و به اون سطح رو ببره. ولی خب به هر حال یه نوع پیشگیریه که سیگنال داره میده به آمریکا که ما نمیخوایم درگیری بزرگ شاهدش باشیم، میخوایم سعی بکنیم که هر آنچه که هست رو در همین سطح مدیریت بکنیم. و فکر نمی‌کنم که آمریکا بخواد حداقل در این لحظه فارغ از اینکه این 60% چقدر ادامه دار باشه پایین‌تر نگه داشتن سطح غنیسازی، آقای بایدن در این لحظه بخواد بر اساس اون تصمیم حمله یا حمله نکردن بگیره. ولی فارغ از برنامه هسته ایران، کشته شدن 3 سرباز آمریکایی در اردن خب معادلات رو تغییر داده دیگه. الان مشخص هستش حالا الان 1 ساعت دیگه 5 ساعت دیگه شنبه یا یک شنبه بالاخره این حمله صورت خواهد گرفت. چقدر فکر میکنید که این میتونه تغییر رویکرد اساسی ایجاد بکنه در تهران وقتی ببینن که این بار پاسخ خیلی جدی‌تر از دفعات قبلی بوده؟ فکر می‌کنم اول باید دید که واقعا چقدر سطح گسترده است، چون الان خیلی گمانه‌زنی‌ها زیاده. ما نمی‌دونیم چقدر از این در واقع مانور نظامیه و نشون دادن اون قدرت و بازوی آمریکا و اهرم‌های فشاری که داره و چقدرش عملاً میره و نیروهای ایرانی رو هدف قرار میگیره، چقدر از تملکات ایران در منطقه رو ممکنه مورد هدف قرار بده و چقدر کسانی که تحت حمایت ایران هستن حاضرن اون موقع به اون چیزی که ایران ازشون میخواد
گوش بدن و حرارت رو پایین نگه دارن یا تقابل ایجاد بکنه. ولی فارغ از اون فکر نمی‌کنم درسته که کشته شدن 3 سرباز آمریکایی معادله رو در این لحظه به نظر میاد تغییر داده باشه، ولی من هنوز فکر نمی‌کنم در سطحی باشه که آقای بایدن در این لحظه بخواد ریسک یک عملیات نظامی که پای آمریکا رو به خاورمیانه دوباره در سطح گسترده‌تری باز بکنه بخواد به دنبال اون باشه. با پاسخ ایران و به همین دلیل فکر می‌کنم که توی این چند روز همش دارن میگن چند لایه‌ای خواهد بود، بستگی به پاسخ ایران خواهد داشت و بستگی به تحولات منطقه، چون نمیارزه برای آقای بایدن در این لحظه که بخواد از این کارت استفاده بکنه. نزدیکتر به انتخابات ممکنه، چون در اینجا میتونه برای آقای بایدن رأی بخره یا در وضعیت جنگ انتخابات رو تحت تاثیر قرار بده، ولی در حال حاضر بیشتر ممکنه اتفاقا به نارضایتی از آقای بایدن دامن بزنه، چون آمریکا مدت هاست که میگه ما نمیخوایم درگیر خاورمیانه باشیم و این برخلاف اون چیزیه که به دموکرات ها قول داده و جمهوری خواهان هم که قرار نیست وضعیتشون تغییر بکنه. اینی که میگن چند مرحله‌ای و طولانی مدت خواهد بود کارتیه که بهشون قدرت مانور میده، اینطور نیست؟ چون اگر حملهشون محدود باشه زیر انتقاد قرار بگیرن میتونن شدتش رو ببرن بالاتر، اگر ایران واکنش نشون بده میتونن ادامه بدن و اگر ایران کوتاه بیاد میتونن متوقف بکنن، اینطور نیست؟ و این که میتونن بگن که مدیریت پیام رسانی بکنن، یعنی اتفاقاتی به هر حال ممکنه در منطقه بیفته دوباره که این اخبار تحت پوشش قرار بگیره، اون اولویت از اخبار خارج بشه، فشار از روی دولت آقای بایدن برداشته بشه. پشت صحنه میشه انتظار داشت که سری تحولات و پیغام و پسخام هایی داره صورت میگیره. میدونیم که حداقل در مورد حوثی ها از طریق چین داشتن سعی میکردن به جمهوری اسلامی فشار بیارن که جمهوری اسلامی به حوثی ها فشار بیاره. این تحولات هم در پشت صحنه احتمالاً در جریانه و کمک میکنه که این فضا رو بشه مدیریت کرد و این چند لایه‌ای کردن ممکنه باعث بشه که یه مقداری از سطح تنش هایی که این روزها به شدت داغ هست یکم کمتر بشه. البته احتمال سوء محاسبه هم این وسط وجود داره. ممنونم از شما. فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل اینجا در استودیو با ما و اشاره بکنم که در بخش دوم برنامه 24 امشب هم مفصل‌تر به موضوع می‌پردازیم. یکی از فرماندهان سپاه قدس سپاه پاسداران به نام سعید علیدادی در حمله هوایی اسرائیل به جنوب دمشق کشته شده. جروسلم پست مکان حمله رو اهدافی در جنوب دمشق به عنوان پایگاه قوی جمهوری اسلامی اعلام کرده. بر اساس گزارش‌ها پدافند هوایی سوریه بعضی از موشک‌های اسرائیلی را که از فراز بلندی‌های جولان پرتاب شدن سرنگون کردند. منابع اپوزیسیون سوریه هم گفتن علیدادی متخصص فناوری در زمینه ساخت پهپاد و موشک‌های دقیق بود. این چندمین باره که اسرائیل به منافع و اهداف جمهوری اسلامی در سوریه به خصوص در ماه‌های اخیر حمله میکنه و همزمان شده این حمله با نگرانی‌ها در مورد رویارویی جدی‌تر بین ایالات متحده آمریکا و جمهوری اسلامی و علیرغم اینکه گزارش‌های پیشتر بود که جمهوری اسلامی تعدادی از نیروهای سپاه رو از منطقه خارج کرده، حالا حمله اسرائیلی‌ها نشون میده که بعضی از اونها همچنان در منطقه هستند. مهرداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ماست. آقای فرهمند، چطور می‌بینید که از یک طرف گزارش داشتیم که بعضی از این فرماندهان ارشد نظامی سپاه دارن سوریه رو ترک می‌کنن به خاطر نگرانی‌ها از حمله احتمالی آمریکا و در عین حال می‌بینیم که بعضیشون همچنان روی زمین هستند و هدف اسرائیلی‌ها قرار می‌گیرن؟ خب به نظر میرسه که نمیتونه ایران که همه نیروهاشو از سوریه خارج بکنه، هرچند که مأموریت این نیروها در سوریه تقریبا پایان یافته. اساساً وارد سوریه شده بودن که جلوگیری کنند از سقوط دولت این کشور، ولی خب تونستن که به هدفشون برسند و بعد از اون اگر که موندن در سوریه صرفاً به خاطر اسرائیله. به نظر میرسه که بعد از ضرباتی که از اسرائیل خوردن پیاپی در هفته‌های اخیر و حذف برخی از فرماندهان کلیدیشون، حالا بخشی رو خارج کردن ولی شاید به بخش دیگه نیاز داشته باشن که حتما در سوریه بمونن. آقای علیدادی که کشته شده در اونجا، خب ما نمیدونیم، حداقل من نمیدونم به چه درجه‌ای داشته. به نظر جوان میاد، بعید به نظر میرسه که مثلا سردار بوده باشه، احتمالاً درجات پایینتری داشته، شاید مثلا سردارها رو درجات بالا رو خارج کردن از سوریه. برخی دیگر نیروها رو که در سطح کارشناسی و در سطح سطوحی بودن که در واقع به جای فرماندهی عملاً کار گل اونجا رو میکردن به اصطلاح معروف، یا مهرهایی بودن که در لازم میدانی بهشون نیاز داشتن، در سوریه نگه داشتن.
نکته دیگه هم که باید بهش توجه کرد این هستش که اگر ما نگاه بکنیم به اینکه سوریه موضعش نسبت به جنگ غزه چطور بوده در این بیش از 3 ماه، می‌بینیم که اساساً خیلی خودش رو درگیر این داستان نکرده. یعنی منظور خود دولت سوریه است. خیلی نخواسته که درگیر بشه در این ماجرای غزه. موضع‌گیری هایی که کرده در حد موضع‌گیری کشورهای دیگر بوده، ولی خاکش خود به خود شده صحنه جنگ نیابتی که بر سر غزه را افتاده. یعنی از سوی ایران و اسرائیل باش در اونجا درگیرن، از سوی حتی گروه‌های عراقی و آمریکا در اون درگیرن در خاک سوریه، و سوریه خودش داره خسارت این جنگ‌ها رو هم میده. امروز مثلا در این علاوه بر این جایی که در جنوب دمشق هدف گرفته شده و این آقای علیدادی در اونجا کشته شده، در نزدیک فرودگاه دمشق هم به اهدافی حمله شده. خود فرودگاه دمشق به نظر میرسه که در حال حاضر از حرکت و در پی این حملات هوایی اسرائیل این کارش متوقف شده باشه. فرودگاه حلب هم که می‌دونیم بمباران شد، اونجا هم متوقفه. اگر که آسمان سوریه رو چک بکنید می‌بینید که خیلی پروازها حداقلی روش. این در کنار اینه که خب به زیرساخت‌های سوریه داره صدمه می‌خوره، برخی از نفرات نظامیش زیرساخت‌های نظامیش داره ضربه می‌بینه. اسرائیلی‌ها علاوه بر اینکه مواضع ایران رو میزنن، در کنار اونها مواضعی از ارتش سوریه رو هم میزنند و به نظر نمیرسه که سوریه از این وضعیت راضی باشه. خیلی هم سوریه با حماس رابطه خوبی نداره. سوریه با اینکه ایران با حماس آشتی کرد و به حمایتش از حماس ادامه داد، اما سوریه هیچ وقت با حماس آشتی نکرده، هیچ وقت تا حالا اجازه نداده که سران حماس برگردن به سوریه مانند پیش. در نتیجه یک مقداری از این هدف گرفتن ایران میتونه در واقع فشار بر سوریه هم باشه که به نوعی سوریه هم بخواد که حضور نظامی ایران در خاک خودش به پایان پیدا بکنه. میدونیم که سوریه الان مدت زیادی است که روند عادی‌سازی روابط خودش رو با کشورهایی که پیشتر دشمنش بودند مانند ترکیه، مانند عربستان، برخی دیگر از دولت‌های عربی اتحادیه عرب، اونها روند عادی‌سازی رابطه‌اش رو شروع کرده و دیگه هم خطری حکومت آقای اسد رو در سوریه تهدید نمی‌کنه که نیازی داشته باشه به حضور نظامی ایران. اگر ایران در سوریه مونده فقط به خاطر اسرائیل که در سوریه مونده. اسرائیل هم داره با هدف گرفتن نفرات نظامی ایران در سوریه میخواد این خطر رو از امنیت خودش رفع کنه. ممنونم از شما. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول. در ادامه واکنش‌ها به گزارش ایران اینترنشنال و سمافور درباره روابط پنهان وزارت خارجه ایران با گروه بین‌المللی بحران، تد کروز سناتور جمهوری‌خواه این همکاری رو یک رسوایی بین‌المللی خونده. در این گزارش تحقیقی آمده دولت ایران در دوران ریاست جمهوری اوباما در آمریکا روابط پنهانی با گروه بین‌المللی بحران داشته و از این اندیشکده برای لابیگری در مسائل هسته‌ای با دولت آمریکا استفاده کرده. یافته‌های ایران اینترنشنال نشون میده دولت ایران از طریق مرکز مطالعات سیاسی و بین‌المللی که یک اندیشکده وابسته به وزارت خارجه ایرانه با گروه بین‌المللی بحران همکاری داشته. تفاهم‌نامه این همکاری در فروردین 1395 به امضا رسیده که در اون توافق شده مرکز مطالعات سیاسی و گروه بحران سالی یک بار کارگاه‌های خصوصی تشکیل بده و هر 3 ماه یک بار امکان سفر تحلیلگران گروه بحران به ایران و دیدارشون با مقامات ایرانی رو فراهم کنند. ایران اینترنشنال پیشتر در مهر امسال گزارش تحقیقی منتشر کرد که نشون میده بیش از 10 تحلیلگر ایرانی در اندیشکده‌های غربی از جمله 2 کارمند فعلی گروه بحران، علی واعظ و دینا اسفندیاری، بخشی از یک شبکه نفوذ بودند که از سوی تهران شکل گرفته بود و هدایت میشد. بزرگمهر شرف‌الدین، رئیس بخش دیجیتال ایران اینترنشنال از لندن با ماست. بزرگمهر، چه چیزی این گزارش نشون میده که پیشتر نمیدونستیم از جمله سفر اعضای این گروه به ایران؟ مهمترین قسمتی که در گزارش دوممون بهش میپردازیم ارتباط یک سازمان و یک نهاد بزرگ هست با وزارت امور خارجه ایران. یعنی ما در گزارش اول یک شبکه‌ای از اعضا و تحلیلگران رو
نشون دادیم که توسط با وزارت خارجه ایران ارتباط اعلام نشده‌ای داشتن. در گزارش دوم به یکی از این نهادها اشاره می‌کنیم، گروه بحران، که یکی از معتبرترین اندیشکده‌های جهانی است، به خصوص در حوزه خاورمیانه و ایران نقش مهمی داشته در مذاکرات برجام و توافق هسته‌ای بین ایران و غرب. خب گروه بحران نقش مهمی داشت در تهیه پیشنویس توافق و اینکه ما اولین باری که در این گزارش نشون میدیم که گروه بحران و اندیشکده وزارت خارجه ایران یک توافقنامه و یک تفاهمنامه امضا کرده بودن برای همکاری بیشتر، اما اونو هیچ وقت علنی نکرده بودن. پاسخ خود گروه بحران چه است اگر پاسخی دادن؟ ما با گروه بحران تقریبا میشه گفت بیشتر از 6 ماه در تماس بودیم. میزان ایمیل ها و جلساتی که داشتیم به جرئت میتونم بگم بیش از 10 بوده و ما سعی کردیم که کل داده هایی که به دست آوردیم و با اونها به اشتراک بگذاریم و بند تفاهمنامه رو بهشون نشون دادیم و ازشون سوال کردیم که چرا شما این تفاهمنامه رو امضا نکردین. و سوالای دیگه ای هم بود که مثلا ما پرسیدیم که آیا این تفاهمنامه هنوز برقرار هست، چون تفاهمنامه مدتش 4 سال بود ولی میتونست به طور خود به خود تمدید بشه. ولی خب گروه بحران به خیلی از سوالهای ما ترجیح داد جواب نده، از جمله اینکه آیا این تفاهمنامه هنوز برقرار هست یا نه، به این سوال جواب ندادن. یکی از دلایلی که گفتن که ما چرا وارد تفاهمنامه میشیم با مراکز و دولت‌های دیگه اینه که میخواستن از امنیت اعضاشون در مناطق بحران زده مطمئن بشن. ممنونم از تو. بزرگمهر شرف‌الدین، رئیس بخش دیجیتال ایران اینترنشنال از لندن با ما. در کانادا دولت این کشور تصمیم گرفته مجید ایرانمنش، مدیر کل پیشین فناوری اطلاعات نهاد ریاست جمهوری ایران را از خاکش اخراج کنه. آقای ایرانمنش که برای یک فرصت مطالعاتی به کانادا سفر کرده بود، بعد از 8 ماه اقامت در این کشور ملزم به ترک کانادا شده. بر اساس تحریم‌های وضع شده در آبان 1401 و در پی اعتراضات سراسری در ایران، 10,000 نفر از مقامات ارشد جمهوری اسلامی در فهرست تحریم‌های کانادا قرار گرفتند. مهسا مرتضوی از تورنتو کانادا با ماست با جزئیات بیشتر از حکم اخراج مجید ایرانمنش. مهسا. فردا سلام به تو و همراهان برنامه 24. همونطوری که خودت به نکته‌های کلیدی این حکم اشاره کردی، بعد از 8 ماه که مجید ایرانمنش برای یک فرصت مطالعاتی وارد خاک کانادا شده بود، در همون ابتدای ورودش در فرودگاه در واقع پرونده و مورد بررسی مجدد قرار گرفت. هرگز نتونست از این فرصت مطالعاتی استفاده بکنه و در نهایت هیئت مهاجران و پناهندگان که تحت نظر اداره مرزبانی کانادا در واقع دادگاه‌هایی رو برای این دست از افراد داره برگزار میکنه، تصمیم گرفتن که او رو اخراج بکنن. در دادگاه پیشین او که 11 ژانویه برگزار شد، یعنی چیزی کمتر از 1 ماه پیش، در دادگاه اعتراض کرد به دولت کانادا که چرا ویزا به او دادن، چرا وارد کانادا شده، چرا اجازه ندادن فرصت مطالعاتیش رو استفاده بکنه و در نهایت از دادگاه خواست که او رو اخراج نکنند به دلیل اینکه ممکن هست در کشورهای دیگه‌ای بخواد برای فرصت‌های مطالعاتی دیگه‌ای بره و این حکم اخراج میتونه پرونده اون رو دچار مشکلاتی بکنه برای کشورهای دیگه. در نهایت اما هیئت مهاجران و پناهندگان همین امروز صبح جمعه حکم اخراج او رو صادر کرد. بر اساس قوانینی که موجود هست برای کسانی که اخراج میشن از کانادا حدوداً 30 روز میتونه زمان داشته باشه تا از این کشور اخراج بشه و بر اساس تحریم‌هایی تحت قانون ایرپا، یعنی حمایت از مهاجران و پناهندگان، که برای همون 10,000 نفری که خودت هم گفتی در خبر که در واقع مقامات جمهوری اسلامی هستن وضع شده، دیگه هرگز نمیتونه به خاک کانادا برگرده. باید یه یادآوری بکنم 10,000 نفری که در تحریم ها قرار گرفتن در واقع از یک مقامی به بالاتر در جمهوری اسلامی داشتن. با اینکه ایرانمنش تاکید کرد که من در جمهوری اسلامی کاری که می‌کردم در سرکوب مردم، در نقض سیستماتیک حقوق بشر دست نداشتم به صورت مستقیم، اما چون سمتش از اون رده‌ای که باید بالاتر هست تحت این قانون قرار میگیره و در نهایت باید اخراج بشه. در گزارشی که در گلوبال نیوز منتشر شد در این مورد اشاره شده که از 8 ژانویه، یعنی
کمتر از یک ماه پیش 82 مورد کسانی که می‌خواستن ویزا بگیرن وارد کانادا بشن و وابستگی‌هایی داشتن به جمهوری اسلامی ویزای اونها رد شده. یعنی این نشون دهنده این هست که این افراد همچنان در تلاش هستن که ویزاها رو بگیرن، اما قانون‌های جدیدی که کانادا در نظر گرفته برای فیلتر کردن این افراد کارساز شده و حداقل 82 نفرشون رو می‌دونیم که نتونستن این ویزاها رو بگیرن. نفر دیگه‌ای که در دادگاه داره بررسی میشه وضعیتش سلمان سامانی هست، قائم مقام وزیر کشور در کابینه روحانی که او هم همزمان با ایرانمنش دادگاهش برگزار شد تقریبا، اما ایرانمنش اولین نفری هست که از خاک کانادا اخراج میشه. در این گزارش همچنین تاکید شده که 141 پرونده در حال بررسی هست در کانادا به همین دلیل تحریم‌های بعد از خیزش انقلابی، اما 9 تا از این پرونده ها وارد مرحله دادگاه شده، 3 تاش در جریان دادگاه قرار داره. یکی از این افراد قبل از اینکه دادگاه تشکیل بشه از کانادا بیرون رفته و 2 مورد دیگه هم که اشاره کردم همین مجید ایرانمنش و سلمان سامانی هستند. در این گزارش هم دوباره تکرار شده که کسانی که شناسایی شدند خیلی هاشون از طریق اطلاعاتی است که از طرف مردم به دست اداره مهاجرت و یا پلیس RCMP رسیده. این نکته‌ای هم هست که هر بار خودم با مقامات کانادایی صحبت کردم یا هر بار که با ایرانی‌ها نشستی داشتن بهش تاکید کردن که اگر در مورد کسانی که در واقع وابستگی‌هایی به جمهوری اسلامی دارن اطلاعاتی دارید اون رو به پلیس RCMP، اداره مهاجرت یا نماینده پارلمان منطقه خودتون اعلام بکنید. به نظر میرسه که این اقداماتی که در طول همین مدت خیزش انقلابی به بعد انجام شده از طرف جامعه ایرانی کانادایی هم کارساز بوده و این پرونده ها به نظر میاد که فرداد روز به روز در حال تعدادشون در حال افزایش هست و اقدامات هم میبینیم دیگه تا مرحله اخراج هم پیش رفته. ممنونم از تو. مهسا مرتضوی، خبرنگار ما در تورنتو کانادا. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال، همونطور که انتظار میرفت به نظر میرسه که بعضی از حملات ایالات متحده آمریکا علیه منافع ایران در سوریه شروع شده. خبرگزاری‌های محلی گزارش میدن که از دقایق پیش در آسمان المیادین، شهر المیادین در شرق دیر الزور، هواپیماهایی دیده شده که گمان میشه هواپیماهای آمریکایی بوده و مواضعی رو در این بخش از شرق سوریه مورد هدف قرار دادن. هنوز ارتش ایالات متحده آمریکا واکنشی رسمی نشون نداده، اما هم الجزیره و هم العربیه و بعضی رسانه‌های محلی دیگر خبر رو دارن تایید میکنن که هواپیماهای آمریکایی در شرق سوریه به بعضی از مواضع گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی به خصوص در میادین در شرق دیر الزور حمله کردند. پیش بینی میشد که ایالات متحده آمریکا پیش از شروع آخر هفته این حملات رو شروع بکنه. پیشتر هم گزارش‌هایی بود از جمله توسط اسکای نیوز عربی که هواپیماهای B-1 ایالات متحده آمریکا عازم منطقه خاورمیانه شده بودند. یک فایل صوتی از تماس یکی از این هواپیماها با یک پایگاه فراساحلی پرتغال در میانه اقیانوس اطلس هم منتشر شده بود. تقریباً 4-5 ساعت پیش میشه تصور کرد که از اون موقع این هواپیماها از اقیانوس اطلس به نزدیکی خاورمیانه احتمالاً به سوریه رسیده باشند و شاید این حملاتی که الان در شرق دیر الزور شاهدش هستیم مربوط به همین هواپیماها باشه. هرچند نمیتونم این رو به صورت مستقل تایید یا تکذیب بکنم. نگاه ما طبیعتاً به پنتاگون هست و تایید این حملات که آیا توسط آمریکا بوده یا نه، ولی رسانه‌های محلی سوریه از جمله دیدبان حقوق بشر سوریه هم تایید کردند که بعضی از مواضع جمهوری اسلامی در شرق دیر الزور به خصوص در شهر المیادین که یکی از پایگاه‌های نسبتاً قوی جمهوری اسلامی در شرق سوریه هست مورد هدف قرار گرفته. همطور که پیشتر هم در چند روز گذشته شنیدید، لوید آستین وزیر دفاع آمریکا هم در اولین سخنرانی که بعد از رها شدن از بیمارستان به خبرنگاران داشت گفت که حملات ایالات متحده به منافع جمهوری اسلامی ایران طبقه بندی شده در چند مرحله و طی چند روز مختلف خواهد بود، هرچند که هم واشنگتن و هم تهران گفتن که به دنبال جنگ نیستن. همکاران من در اتاق خبر دارن جزئیات رو دنبال میکنن. به محضی که اطلاعات بیشتری به دستمون بیاد حتما شما رو هم در جریان میذاریم. در آستانه ورود جنگ اسرائیل و حماس به 5مین ماه درگیری‌ها در غزه و مرزهای شمالی اسرائیل ادامه داره. ارتش اسرائیل اعلام کرده جنگنده‌ها و توپخانه‌ها چندین سایت حزب الله رو هدف قرار داده. همکارم بابک اسحاقی از اسرائیل گزارش میده. در حالی که 119مین روز از جنگ در اسرائیل با همسایگانش از شمال و جنوب را پشت سر می‌گذاریم و به 4 ماه
جنگ نزدیک میشویم. هنوز جنگ در تمامی جبهه‌ها ادامه داره و نه تنها در مرزهای اسرائیل بلکه در هزاران کیلومتر دورتر از اسرائیل هم به سوی اسرائیل امروز موشک پرتاب شد. یمنی‌ها، حوثی‌های یمن امروز یک موشک زمین به زمین به سوی جنوب اسرائیل، به سوی شهر ایلات پرتاب کردند که ارتش اسرائیل میگوید که این موشک را سامانه پدافند ضد هوایی پیکان 3 در آسمان دریای سرخ مورد هدف قرار داده و اون را نابود کرده. اسرائیل در چند روز گذشته خودش را آماده میکنه تا با حملاتی که امکان داره در واکنش به حملات ایالات متحده به نیروهای نیابتی ایران انجام بشه خودش را آماده بکنه و پدافندهای ضد هوایی اسرائیل در چند لایه آماده عملیات هستند. در کنار اون امروز بار دیگه در شمال اسرائیل تبادل آتش بین ارتش این کشور و حزب الله لبنان ادامه داشت. چند بار آژیر خطر در شمال اسرائیل امروز به صدا در اومد. در همین حال در جنوب نوار غزه هم نبردهای سخت و خانه به خانه ادامه داره. اسرائیل میگوید که ده‌ها تن از افراد حزب الله را از فاصله های بسیار کم مورد هدف قرار داده و در نبردهای کوچه به کوچه در حومه خان یونس هنوز ارتش اسرائیل با افراد حماس درگیر هستش. در کنار اون و در کنار همه این جنگ ها هنوز هم مذاکرات برای رسیدن به نوعی آتش بس شاید موقت شاید دائمی همچنان ادامه داره و هنوز نه اسرائیل و نه حماس طرح پاریس را که ایالات متحده همراه با مصر و قطر اون را ارائه کرده تایید نکردن. کابینه جنگ اسرائیل دیروز در این رابطه تشکیل جلسه داد. مخالفت‌های شدیدی در این رابطه از سوی احزاب راستگرا و حتی از سوی چند تن از احزاب خود آقای نتانیاهو لیکود هم در اونجا شنیده شد، اما هنوز تصمیمی در این رابطه انتشار پیدا نکرده. بابک اسحاقی، تل‌آویو. سفارت آمریکا برای افغانستان مستقر در دوحه گزارش‌ها درباره بازگشایی کنسولگریش در افغانستان رو تکذیب کرده. یک سخنگوی این سفارت به افغانستان اینترنشنال گفته موضع آمریکا در قبال افغانستان تغییری نکرده. پیشتر بخش انگلیسی صدای آمریکا گزارش داد که واشنگتن محتاطانه و بدون به رسمیت شناختن طالبان در حال بررسی امکان بازگشایی کنسولگریش در افغانستان. این شبکه نوشت که این موضوع در یک سند راهبردی جدید وزارت خارجه آمریکا مطرح شده. برنا کریمی سفیر پیشین افغانستان در کانادا از ویرجینیا با ماست. آقای کریمی، حالا مقامات آمریکایی تکذیب کردن این رو، ولی اگر واقعا چنین اقدامی صورت بگیره چقدر فکر میکنید میتونه مثبت یا منفی باشه برای نقشی که آمریکا میخواد در افغانستان بازی کنه؟ سلام عرض میکنم خدمت شما و بیننده‌های عزیز تلویزیون شما. من فکر میکنم چنانچه که این خبر از طرف وزارت خارجه آمریکا تکذیب شده هنوز یک کم زود است که در این رابطه یعنی هم ما نظر مشخص بدیم و هم در این زمان بر آمریکا یک مقدار زود است تا بتونه همچین یک تصمیم را بگیره، خصوصا در زمانی که آمریکا در آستانه انتخابات قرار داره. ولی بالاخره جهان به نحو دنبال یک راه میگرده که با افغانستان یا بالاخره با حکومت پرست یا طالبان در اینجا چی کار کنه. این مثلا چین سفیرشان پذیرفت و یا یک تعداد کشورهای دیگه همسایه بنابر مواضعی که دارند، البته در رابطه با موضوعات تجارتی و اقتصادی روابط خود با طالبان به شکل نگه داشتند. ولی امریکا چنانچه همین حالتی که امروز در افغانستان پیش آمده نتیجه یک سلسله سیاست‌هایی است که امریکا در منطقه و در افغانستان داشت. من فکر کنم یک مقدار بیشتر محتاطانه در این عرصه برخورد خواهد کرد. ممنونم از شما. برنا کریمی سفیر پیشین افغانستان در کانادا از ویرجینیا با ما. گزارش متعددی درباره وضعیت بحرانی زنان و دختران در افغانستان منتشر میشه. یکی از اونها آزار و اذیت جنسی زنان معترض بازداشت شده و یا نظامیان دولت پیشین افغانستانه. یک پلیس پیشین زن افغانستانی گفته بعد از سقوط کابل طالبان وارد خانه شدند و در برابر چشمان پسرش به او گروهی تجاوز کردند.
طالبا وقتی که آمدن در خانه ما که اونا میگفتن که شما نظامی بودین، شما فاحشه بودین، شما بدکاره بودین، شما با جنرال ها یا عسکرها یا نظامی ها بودین یا با خارجی ها بودین، اگر بخوای باید به خوبی خود بیایی قدیما نکاح کنی. وقتی که من گفتم نمیکنم، وقتی که بچگکم گفتی مادرم است و اینا 5 نفرشان در جان ما تجاوز کردن. در جان ما که خدا انداختن پیشوری بچگکم، مادر گفته خدا انداخت که مادر مرا قرض نگیرین، مادر مرا قرض نگیرین. از بچگک مرا گرفتن، پتور در دورش دو دادن، چشماش پود کردن، بردنش. همکارم راضی دانش اینجا در استودیو با ماست. 10 مورد تجاوز این چنینی بدون هیچ مجازاتی، پرونده‌های خشونت جنسی 1-2 هم نیست و به نظر نمیاد که طالبان واقعا هیچ اقدام جدی هم بکنن. آره واقعا همینطوره. رسوایی‌های جنسی و اخلاقی طالبان برخلاف اون ادعایی که داشتن که میگفتن ما حکومت اسلامی رو داریم در افغانستان اجرا میکنیم، واقعا بی حد و اندازه است. گزارش ها واقعا متعدد، واقعا زیاد و وحشتناکه. تازه ترین مورد همین خانومی بود که قبلا به عنوان پلیس در نظام جمهوریت در افغانستان داشته کار میکرده و مورد تجاوز گروهی قرار میگیره. فعلا از افغانستان فرار کرده، اما هنوز کودکش در افغانستان مونده و اصلا نمیدونه چه بلایی سر اون کودک میاد و خودش هم در این خارج از افغانستان گیر مونده در این کشور سوم و نمیدونه که چه بلایی قرار سرش بیاد. یعنی انقدر این فجایع دردناک و وحشتناکه که یعنی واقعا زبان آدم بند میاد از اینکه بخواد در مورد این موضوعات صحبت بکنه. فقط یک سرچ اگه بکنیم توی گوگل تجاوز جنسی و طالبان رو 10 و شاید 100 موردی بیاد که اینها نه تنها در کابل بلکه در تمامی ولایات، در تمام افغانستان، در شهرها و روستاها و در تمام سطوح از فرمانده گرفته تا پایین ترین عضوشون که یک سرباز ساده است و فقط یک تفنگ بر روی دوشش هست مرتکب این تجاوزات جنسی میشن. طالبان چه میگن؟ آیا تایید میکنن این موارد تجاوز رو و اگر تایید میکنن آیا مرتکبین رو مورد پیگرد قرار میدن؟ اولا اینکه اصلا تایید نمی کنند و همش اینو ارجاع میدن. حتی یعنی اگر هم قربانی بخواد در مورد این مسئله صحبت بکنه پرونده سازی میکنن علیه خود قربانی. مثلا اسم الهه خستی رو ما خیلی زیاد شنیدیم در طی چند ماه گذشته. کسی بود که گفت سخنگوی پیشین وزارت کشور طالبان علیه اون تجاوز جنسی انجام داده و اون رو مجبور کرده که باهاش ازدواج بکنه. این سخنگو حالا اومد بر علیه الهه یک پرونده دیگه رو باز کرد و گفت این خانوم خودش متهم به توهین به مقدساته. پرونده سازی دیگری کرد که باعث شد که نه تنها ادعا و اتهامی که الهه داشت روی این فرد نادیده گرفته بشه، بلکه حالا بخش اعظمی از جامعه سنتی افغانستان هم شاید واقعا به این فکر می‌کردن که حالا اعضای امارت هستن، مولوی هستن، ملا هستن، اومدن حکومت رو، شریعه رو در افغانستان برپا بکنن و این خانوم هم اومده علیه توهین مقدسات انجام داده و علیه مذهب ما توهین کرده، پس اون رو لایق این توهین میشمردن. پس طالبان در مرحله اول اصلا قبول نمی‌کنن. دوما هم اگر موارد معدودی باشه که بخوان بازداشت بکنن، اعضای خودشون رو بازداشت چند روزه میکنن، ولی ما هیچ سندی از این نداریم که این اعضای طالبانی که حالا بازداشت شدن مجازات شده باشن، دادگاهی برای اونها تعیین شده باشه و اونها جزای این مجازات رو دیده باشن. نه تنها در مورد خشونت جنسی علیه زنان بلکه 10 موارد دیگری هست. مثلا یک استاد دانشگاه بود در غزنی که چند ماه پیش کشته شد. کسی که اون رو کشته بود که از اعضای طالبان حتی اعتراف کرده بود، اما بازداشت شد و بعداً دوباره رها شد. متاسفانه قانونی وجود نداره در امارت اسلامی و اونها بر اساس همون حکم شریعتی که خودشون آن چیزی که در ذهنشان دارند یک سری ادعاها رو
تحویل میگیرن، بعضیا رو فقط بازداشت میکنن ولی بعضی خیلیای دیگر رو هم رها کردن. به خاطر همین دخترانی که مورد تجاوز قرار میگیرند واقعا میترسن و با وجود این سیستم شاید این مثالی که ما دیدیم یک مورد از صدها موردی باشه که برملا شده، ولی دسترسی به اطلاعات وجود نداره. خانواده سنتی، جامعه فضا سنگین و این دختران تعداد خیلی زیادی از اونها وقتی بازداشت میشن، مورد تجاوز قرار میگیرن، وقتی آزاد میشن دست به خودکشی میزنن به خاطر اون فشار روحی و جسمی که به اونها اومده. ممنونم از تو همکارم رازی دانش اینجا در استودیو با ما. پیش از پایان برنامه اجازه بدید یک بار دیگه بگم که رسانه‌های محلی در سوریه از جمله دیدبان حقوق بشر سوریه و همینطور شبکه‌های عربی مثل الجزیره و العربی خبر از این میدن که حملاتی به بعضی از مواضع گروه‌های نزدیک به جمهوری اسلامی به خصوص در شرق سوریه در دیر و زور از جمله در شهر میادین و همینطور در شهر عبدالکمال اگر درست تلفظ کرده باشم در شرق دیر و زور صورت گرفته. میدونیم که آمریکا آماده پاسخگویی به حمله به پایگاه نظامیش در اردن بوده، اما هنوز تا این لحظه مطمئن نیستیم که این حملاتی که در دیر و زور صورت گرفته مربوط به آمریکا باشه یا نه. بعضی خبرگزاری‌ها میگن که ممکنه حملات مربوط به آمریکا نبوده باشه، ممکنه مربوط به اسرائیل باشه. خیلی زود هست برای هر نوع قضاوتی در این مورد، ولی در بخش بعدی برنامه 24 مفصل‌تر به احتمال درگیری آمریکا با گروه‌های نیابتی ایران میپردازیم. فعلا برنامه رو با تصاویری از آسمان جنوب اسرائیل به پایان میبریم.